در پاسخ به اقدامات و ددمنشانه عوامل مزدور استکبار جهانی و در پاسداشت خون شهیدان 12 رمضان، کلیه یگانهای موشکی استقرار یافته آماده اجرای آتش موشکی باشند. 5 4 3 2 1 الله اکبر. در اطراف دیر و زور پایگاه‌های کنترل فرماندهی، مراکز ساخت و تولید خودروهای انتحاری و مراکز تجمع اونها توسط موشک‌های میانبرد مورد هدف قرار گرفت. دشمنان ما باید بدونن تهران لندن و پاریس نیست. این یک کار کوچیکی بود انجام شد. اگر دست از پا خطا بکنن ضربات مهلکتر بر سر اونها انشالله فرود خواهد. موشک‌ها از ایران شلیک شد، بر فراز عراق عبور کرد، در سوریه فرود اومد و توسط هواپیماهای بدون سرنشینی که از اطراف دمشق به پرواز در آمده بود بر فراز دیر و زور اصابت‌ها رو همزمان برای ما اینجا مخابره کرد. زدن این موشک‌ها از این فاصله 600-700 کیلومتری و نشوندن روی یک ساختمان کوچیک، این خودش پیامه. یعنی میفهمن که عیار ایرانی‌ها کجاست. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به تبعیت از فرمانده معظم کل قوا این عزم و اراده محکم برای دفاع از نظام رو کاملا داره و سر سوزنی هم عقب نمی‌نشینه.